Hello dear friends, I will thank all of you for supporting my channel and watching my videos. Thank you. Ne var hafif salata? Alabilir miyim? Ben sıvazarım. هیچ جوشو بگیر من در اکشن رو نگاه کنم آقا عکس رفت تو درود بر تو بازداشت بگیر حاجا خوب بود اگه نهاردی باشه بالا
بگیریم بیدار مردم. حالا سیب زمینی بیا از الان ده هوتو از الان هوتو خیار گوجه و امکان اینجا چی عملیه؟ همین رو پا بونش بیش از 20 سال سابقه کاری بهترین بیهوش بهترین صدی بوش اصلا آی دکتر هستن آی دکتر هستن متخصص بیهوشی آی دکتر گنجگاه شیری عمل کردی؟ نمیگم. گنجگاه شیری عمل کردی؟ خب بدون بیهوشی عمل کردم. چجوری؟ روزشی بریدم. روزشی بریدم. فیلم گذاشتم. زنی کردم. اصلا آی دکتر زنده نگه داشتم. زنده. آبجی از رقم از خدا شکر نمی‌کنم. جدی میگم. جدی میگم ما. زنده عمل کردم. بدون بیهوشی. نه روغن خانه نه درچوبه نه روغن خانه نه درچوبه نه درچوبه بری من بینی نه روغن خانه نه درچوبه گراب بکن تشکره بکن نه روغن خانه نه درچوبه مربی چی بهم گفته مربی چی بهم مربی گفته ترکی رفتی فقط بدن صاف کنی داد فریاد بکن شاقی آب باشه ترکیه رفته بود ترکیه بگو دواره بگو بازم بینیم بگید بگو چی خاله جان بگو خاله جان یه نه بگش بابا. فت از من سوال کردی. فت ولی جدی میگه. جدی میگه. شما که باران خان نشون بده ولی چه بیزی نبونه اندی اینو کنم باید هش خانم ماشاءالله. داریم اندامون دست شما را نگیم تبلیغ کنیم من بارمون بپوشیم
همه رقم ارزان بابا. کاهو کلم هویج لبو شلغم گل کلم همه رقم همه مدل ارزان. تشریف برین داخل پاساژ بابا. تشریف برین داخل پاساژ. از پاساژ بی طرف این ما نیستم خانمایی. همه رقم ارزان. اینا کن دیگر نه چیز دیگر پایین داری بده چای محلی بفهم. چای باوره چای سبز از تولید مصرف. Açığını bir kola yakış peki. مثلا دکان ما چون قدر چون عکس با ما حیوان علی حالا عکس تو گرفت حیوان علی با دست حالا نمیشه حالا یه سال بزرگتر همه buradan öbür yama bir yerde. روسیه بازی کنه. خوشی توی آذربایجان بازی کنه. هر مربی یه تفکرایی داره یه ایده داره علی دایی başına geçeyim böyle.